خب قدم اول ساخت یک بلاگر مجازی یا اینفلوئنسر مجازی اینه که شما از یک سرویس عکسی استفاده کنید که به صورت رایگان بتونید و نامحدود عکس ایجاد کنید. شما چون باید به صورت مداوم این عکس‌ها رو ایجاد کنید، برای شروع توی گوگل اون عبارت فوکس لب رو به همون شیوه که من نوشتم بنویسید، روی لینک اول کلیک کنید، صفحه گوگل کلاب باز میشه. توضیح میدم این صفحه چیه. فقط رو دکمه کانکت بالا بزنید، بعد از اون روی گزینه ران بزنید، اون گزینه ران تو نوار بالایی یه پنجره باز میشه، رانوی رو بزنید و وایستید تا صفحه گوگل کلاب که یک دقیقاً یک محیطیه که به شما اجازه میده به مدل های هوش مصنوعی، حالا ساخت عکس و غیره رو اجرا کنید بدون نیاز به اینکه روی لوکال و سخت افزار قوی حالا روی سیستم خودتون داشته باشید. گوگل وقتی که مدل ها رو دانلود کرد بهتون یه لینک لوکال یا لینک لایو میده. اون تب رو تا زمانی که باز نگه دارید این لینک لایوش کار میکنه. اجازه بدین صفحه لود بشه و وقتی که صفحه لود شد یک همچین بخشی در اختیار شماست که مدل هوش مصنوعی اختصاصی شماست. اینجا دیگه دقیقاً جاییه که شما میتونید به صورت رایگان عکس درست کنید. اگر تیک ادوانس رو بزنید همونطور که میبینید میتونید توی استایل های مختلف، توی حالتهای مختلف و اینکه با هر پرامپت حدود 32 عکس ایجاد کنید. یک سری تنظیمات داره که میتونید مدل ها اینا رو انتخاب کنید که پیشنهاد میکنم اگر بهش آشنا نیستید زیاد دستکاریش نکنید. توی فرمت رو روی ریالستیک بذارید و صبر کنید که بار اولی ذره طول میکشه هر قسمتی رو اگه بخواید تقریبا تا دانلود ها انجام بشه. وقتی که دانلود انجام شد من به چت جی پی تی گفتم که یه پرامپتی برام بنویسه که یک عکس دختر ایرانی که میخوام بعداً ازش به عنوان یک اینفلوئنسر و بلاگر استفاده کنم ایجاد کنه و مدل رو گذاشتم روی ریالستیک که تصاویر واقع‌گرایانه ایجاد کنه. میتونید هر چقدر بچه‌ها دیتیل اون پرامپتی که شما میدید یا جزئیاتش بیشتر باشه، عکسی که درست میکنه بهتر کیفیتش. و گزینه این بخش ادوانسش خیلی چیزای مختلف در حالت کارتونی درست میکنه. میتونه مثلا میزان دقت جزئیات رو تنظیم کنید. میگم اگر خیلی وارد نیستین نیازی است تغییرات خیلی زیادی انجام بدید. فقط پرامپت رو به چت جی پی تی بگین که به صورت حرفه‌ای براتون بنویسه و میگم پرامپت هر چقدر حرفه‌ای تر باشه عکس با کیفیت تری تحویل میگیرید. وقتی دکمه جنریت رو بزنید یه ذره که صبر کنید مراحل ساخت عکس کاملا بهتون نشون داده میشه. بهتره که تعداد عکس زیاد ایجاد نکنید و خب یه تایمایی میگم سرورها شلوغن و ممکن یه ذره تایم بگیره و اینکه بسته به اینترنتی که دارین شما استفاده میکنید هم مراحل ساخت عکس ممکن زمانش کم و زیاد بشه. حتما زمان بذارید و عکس هایی رو ایجاد کنید که کیفیت خوبی داشته باشن و حالت خوبی داشته باشن. عکس ها تا جای ممکن شبیه به همن که میشه بعدها ازشون استفاده کرد. میگم عکس های با کیفیت انتخاب کنید چون بعدا در آینده میخوایم اینا رو ویدیو کنیم و به صورت مداوم عکس تولید کنیم و اگر عکس شما به فرض مثلا اگه چشم طرف خوب ایجاد نشده باشه بعدها در آینده به مشکل میخورید. من خب اینجا پرامپت رو بهش دادم و میبینید که مراحل ساخت عکس رو کاملا داره بهم به صورت لایو نشون میده و هر عکسی که ایجاد شد میتونم نگاش کنم، انتخابش کنم، به راحتی با کلیک راست سیوش کنم. فرمت های مختلف همونجور که گفتم PNG، JPG یا WebP میتونیم استفاده کنیم. تو قسمت استایل و سایز میتونیم سایز استوری یا پست تعیین کنید که براتون تو سایز پست باشه یا استوری باشه. میگم در آینده ما با همه اینا کار داریم. به غیر از این بخش تولید عکس این سرویس امکانات خیلی خفن دیگه ای هم داره. اگر که اینپوت ایمیج رو بزنید توی بخش آپسکیل میتونید به قول معروف اون وضوح کیفیت رو به حالتهای مختلف افزایش بدید. اینجا زمانی که شما عکس ایجاد کردین نگاه کنید، من این عکس این خانم قبلا ایجاد کردم، میتونم بهش بگم که این عکس و کیفیتش رو تغییر بده. تو قسمت بعدی قسمت ایمیج ایمپورت ایمیج پرامپت شما بهش عکس میدین و میگین که شبیه این عکس چند تا عکس دیگه درست کن. زمانی که مثلا ما بستیم این کلا تب و اینا رو بستیم رفتیم و دوباره میخوایم عکس‌های مشابه ایجاد کنیم، من اینجا فقط عکس رو آپلود میکنم و بهش میگم پرامپت میدم، میگم حالا این عکس رو مثلا بذار الان تو رستوران، بذار الان مثلا توی باشگاه و توی پرامپتی که بهش میدم دقیقا میتونه اینو انجام بده و همزمان میتونید مثلا 4 تا عکس بهش بدین، بگین مثلا توی این رستوران بذار عکس رستوران رو سمت راست بدین، عکس خود مدلی که حالا ایجاد کردین رو بلاگری که ایجاد کردین سمت چپ بدین، بگین دوتا رو بذار توی این رستوران توی این محیط و یه عکس جدید برام ایجاد کن و خیلی قشنگ این کارو میکنه. یه قسمت دیگه ای داره به اسم اینپوت.
اون تب سوم تقریبا میشه. تو این قسمت یه سری گزینه‌های خیلی جالب و باحالی بهتون میده. میتونید به فرض مثال دو تا، من الان حالتش رو تست میگیرم تو این ویدیو، عکس یه خانم دونده رو بهش میدم، میگم که با چهره این خانم ولی با حالت عکس هایی که حالا من قبلا درست کردم، بلاگری که درست کردم، عکس درست کنم. میبینید که چهره اون خانم استفاده میکنه توی عکس هایی که من قبلا ایجاد کردم. یه حالت برعکسش، من از حالت دویدن این خانم خوشم میاد، میخوام برای بلاگرم یه پستی ایجاد کنم که آقا این مثلا داره میدوه، سمت راست عکسو میدم بهش، عکس بلاگر خودم هم بهش میدم، گزینه فیس سوپ رو میزنم، یعنی تصویرشو عوض کن. و وقتی که تصویرشو بهش میگم تصویر رو عوض کن و گزینه ایمیج پرامپت میزنم، تو قسمت ایمیج پرامپت بچا دقت کنید، زمانی که میخواین فیس سوپ کنید قسمت رو پاک کنید. البته من اینجا پاک نکردم، ولی شما پاک کنید که مدل گیج نشه. بهش میگم که آقا تصویر خانم عوض کن و تصویری که ایجاد میکنه، الان این قسمتی نیست که من دارم توضیح میدم، توی مرحله بعدی دقیقاً تصویری که ایجاد میکنه عکس مدل بلاگر منه، ولی حالت دقیقاً مثلا همون فضای اون عکسی که مثلا توی حالت دویدنه و خیلی جالب این کار انجام میده، دقتش هم خیلی بالاست. خب اینجا تنظیماتی که من انجام دادم داریم میبینین. اون عکس خانم گذاشتم رو ایمیج پرامپت، تو اونجا هم گفتم که رانینگر و از صورت بلاگر من استفاده میکنه و دقیقاً عکسی رو ایجاد میکنه که تو همون حالته. باز این عکس ایجاد شده رو من میتونم با پرامپت دادن تغییرش بدم، بگم که حالا مثلا لباسش رو عوض کن، محیطی که هست رو عوض کن و این بستگی به خودتون داره. میگم سرویس امکان بسیار زیادی داره و مدلی که شما دارین ازش استفاده میکنید به صورت رایگان و نامحدود میتونه براتون عکس ایجاد کنه و شما میتونید با تمرین کردن بالاخره اون چیزی دلخواه خودتون رو یاد بگیرید، تنظیمات دلخواهی که میخواین ایجاد کنید و در آینده خیلی سریعتر این کارو انجام بدید. من خودم بار اول یه ذره طول کشید تا کاملا مسلط شدم به اینکه چجوری عکس‌ها رو ایجاد کنم و حالت‌های مختلف رو بتونم ازش خروجی بگیرم. در آینده ما این عکس‌هایی که ایجاد کردیم رو باشون کار زیاد داریم. مثلا این عکسی که ایجاد کردیم میخوایم ویدیو ازش ایجاد کنیم با حالت دیپ فیک، یعنی یه سری ویدیوهایی که حالا یا به صورت کاملا از صفر توسط هوش مصنوعی ایجاد میشن یا نه به همین صورتی که الان برای عکس ایجاد کردیم یه ویدیویی بهش بدیم بگیم آقا تصویرشو تصویر بلاگرمون بذار و خیلی راحت بتونیم پیجی رو درست کنیم که یک مدل هوش مصنوعی هم بتونه استوری ایجاد کنه، پست ایجاد کنه تو حالت عکس و تو حالت ویدیو. ممنون که با من همراه بودیم. من شهریار مهاجرم. تو این سری از ویدیوها سعی میکنم که به شما یاد بدم که چجوری یک بلاگر یا اینفلوئنسر مجازی ایجاد کنید.